سلام، وقت شما بخیر. به مجموعه خبری امروز از اداره تحقیقاتی و نشراتی روج خوش آمدید. در آغاز سرخط خبرها: ادامه حملات هوایی نیروهای افغان بر اهداف نظامی در امتداد خط فرضی دیورند، گفتگوی مولوی امیرخان متقی وزیر امور خارجه با سرگی لاروف همتای روسیه‌اش و هدف قرار دادن غیر نظامیان توسط ملیشه‌های پاکستانی. امروز شنبه 16 ماه هوت سال 1404 خورشیدی در ادامه مشروع خبرها. حوالی ساعت 8:45 صبح امروز نیروهای دفاعی افغان بار دیگر با استفاده از سلاح‌های سبک و سنگین حملاتی را بر 5 پسته رژیم نظامی پاکستان در ولسوالی توروی ولایت پکتیکا آغاز کردند. ملا عبدالقدوس مختوم ولسوالی توروی میگوید که این حملات هنوز ادامه دارد. مولوی امیرخان متقی وزیر امور خارجه با سرگی لاروف همتای روسیه‌اش گفتگوی تلفنی انجام داده است. وزارت امور خارجه با نشر خبرنامه‌ای میگوید که در این تماس دو طرف پیرامون روابط دوجانبه میان افغانستان و روسیه، همکاری‌های اقتصادی و آخرین تحولات منطقه گفتگو کردند. آقای متقی در تماس تلفنی موضع افغانستان را در مورد تجاوز اخیر پاکستان علیه حاکمیت افغانستان ابراز داشت و تاکید کردند که امارت اسلامی افغانستان بر حل مشکلات راه‌های دیپلماتیک را در اولویت قرار می‌دهد، اما حق دفاع از مردم و خاک خود را محفوظ می‌داند. از سوی هم سرگی لاروف با ابراز نگرانی از وضعیت منطقه تاکید کرده که مشکلات باید از طریق گفتگوی سیاسی حل شود و افزود که روسیه آماده کمک به حل این بحران است. شماری از مسئولان پروژه‌های تداوی بیماری‌های قلبی در دیدار با مولوی نورجلال جلالی وزیر صحت عامه امارت اسلامی افغانستان مشکلات، نیازمندی‌ها و پیشنهادات خود را با وی مطرح کردند. آقای جلالی با مسئولان ریاست‌های مربوطه هدایت داده تا نیازمندی‌های پروژه‌های یادشده را هرچه زودتر بررسی کرده و اقدامات لازم برای حل آنان روی دست گیرد. وزیر صحت عامه تاکید کرده که این وزارت تلاش می‌کند تا نه تنها در کابل بلکه در سایر ولایت‌های کشور سطح خدمات مربوط به بیماری‌های قلبی را افزایش دهد و برای حل مشکلات صحی شهروندان سهولت‌های بیشتری فراهم شود. در این حال در این نشست پیشنهاد شده که به هدف ارزیابی بهتر مشکلات موجود و گسترش خدمات یک کمیته تکنیکی مشترک ایجاد شود. بر بنیاد این پیشنهاد یک کمیته مشترک متشکل از نمایندگان ریاست‌های مربوطه تشکیل شده تا اقدامات لازم در بخش گسترش خدمات بیماری‌های قلبی را پیگیری کنند. و در اخیر مستغفر گربز سخنگوی مقام ولایت خوست میگوید که رژیم نظامی پاکستان خانه‌های افراد ملکی در منطقه بریخیل مربوط ولسوالی گربز این ولایت را هدف قرار دادند. به گفته وی در اقدام متقابل نیروهای افغان در امتداد خط فرضی دیورند در منطقه غلامخان یک قلعه نظامی دشمن را هدف قرار دادند. جهان سپاس از توجه و همراهیتان. برای تازه‌ترین های افغانستان، منطقه و جهان ما را در صفحات اجتماعی دنبال نمایید.